سلام. هر وقت بحث رژیم چنج یا به قول خودمون همون براندازی دیکتاتوری ولایت فقیه به میون میاد، بلا فاصله موضوع آلترناتیو یا جایگزین این حکومت هم مطرح میشه. در این میان هستند کسانی که از سلطنت میگن و اینکه بازگشت سلطنت میتونه گزینه برای آینده ایران باشه. ما میخوایم در این ویدیو یه نگاه به این مقوله داشته باشیم و ببینیم این بحث چقدر جدیه. آیا سلطنت میتونه یه گزینه برای آینده ایران باشه یا نه؟ اول بذاری یه نگاه تاریخی به انقلاب‌های مهم جهان داشته باشیم. مثلا انقلاب کبیر فرانسه رو در نظر بگیرید. توده‌های گرسنه به نقطه‌ای رسیدن که دیدن خطر شورش کردن و سینه سپر کردن جلوی گلوله به اندازه خطر در خانه ماندن و مردن از گرسنگیه. پس به پا خواستن و راهی کاخ ورسای شدن و سلطنت لویی 16 رو در هم پیچیدن. تاریخ نشون داد که به رغم همه فراز و نشیب‌ها، اما مردم فرانسه بعد از عبور از سلطنت هیچگاه دوباره دست به دامن خاندان لویی نشدن. چرا؟ چون در جریان اون انقلاب از یک مرحله تاریخی عبور کرده بودن. در جریان انقلاب اکتبر در روسیه هم حکومت تزار سرنگون شد. بعد از سرنگونی تزار شاهد فراز و نشیب‌های زیادی در روسیه بودیم، اما باز هم به چشم دیدیم که در پایان دوره حزب کمونیست کسی سراغ تزاریسم مدفون نرفت و ملت به جمهوری رو آوردن. این قانون عدم بازگشت سلطنت در کشورهای دیگه هم مصداق داره. محمد ظاهر شاه و فرزندانش هیچگاه در افغانستان دوباره به قدرت نرسیدن. مردم افغانستان حتی از طالبان هم به ظاهر شاه پناه نبردن. نوادگان ملک فیصل هم بعد از سقوط دولت سابق عراق هیچگاه به عنوان یک آلترناتیو و گزینه‌ای برای حکومت مطرح نشد.